همین یکی دو روز پیش ماجرای صوت این هواپیما رو که شنیدم به قدری غمگین شدم، به قدری تحت تأثیر قرار گرفتم که غمم رو توی فایل صوتی با شما تقسیم کردم. الان کمتر از یه ساعته که ستاد کل نیروهای مسلح ایران اعتراف کرد، اعلام نکرد، اعتراف کرد. 3 روز این اتفاق افتاده. از روز دوم تو اسرع وقت چند تا سازمان غیر انتفاعی کاری که رصد اینترنتی میکنن، رصد ماهواره‌ای میکنن، به همراه چند دولت، دولت غربی، آمریکا، کانادا، سوئد، خود اوکراین، چوب دو آستین اینا کردن، فشار آوردن که شما زدید، یه اتفاقی افتاده. این سقوط علکی نبوده. 1000 تا بازی در آوردن، شرکت بوئینگو متهم کردن، دسیسه آمریکاست، جنگ روانی غرب. من الان اسم نمیخوام ببرم، اونایی که تو توییتر هستن، اونایی که تو فضای مجازی هستن حتما میشناسن. 3-4 تا از این باید کنترل بکنم خودم و حرفی نزنم که ساحت در واقع ادب خدشه دار بشه. هر اسمی که شما روشون میذارید، حتی به اینا من نمیگم اینا کثیفن، رذلن، بیشرفن، اینا رو نمیگم، فقط میگم کسانی که برده ذهنین، اینها روحشون رو فروختن دیگه. من نمیگم پول میگیرن، اینا روحشون رو فروختن، انگار اراده و ذهنشون رو فروختن به جمهوری اسلامی، که جمهوری اسلامی خطا هم که میکنه اینا میان و مطلب مینویسن در دفاع از صدر. این عده که سوار هواپیما شدن اومدن برگشتن ایران، اینا اجازه سفر به ایران داشتن. مردم که میگیم یعنی اینا، نه من. من جز مردم نیستم که، من اجازه سفر ندارم که، نه من، بسیاری از آدم هایی که خارج از ایران دارن زندگی میکنن. ما میتونیم بیایم شاید، ولی دیگه نمیتونیم برگردیم، ما دیگه جزو اون شهروند حساب نمیشیم. اینا اگر عادی ترین شکل مردم بودن رو ما به تعریف حداقلی بگیریم، اینها بودن که اومدن بی جور، بی گناه. من میگم من گناهکار، ایکس گناهکار، ایگره گناهکار، حرف سیاسی زده، حرف ضد دین زده، حرف نمیدونم فلان زده. اینها مردم عادی، دانشجو، بچه، بلند شدن اومدن اونجا. ما که به خدا اعتقاد نداریم، شمایی که شما هم میدونم اعتقاد ندارید، اونها رو من دارم میگم. به چی معتقد هستید؟ برید یه دو تا چهار تا بکنید، یه چند تا مثال بیارید. داشتن مقایسه میکردن اینو با چرنوبیل روسیه، ماجرای اتمی، نیروگاه اتمی. نه، با اون مقابل مقایسه نیست. من به عنوان یه مخاطب تاریخ که سرگرمیم خوندن تاریخه، واقعا مفتضح تر از این ماجرا نمیدونم و نمیشناسم در تاریخ. هیچ حکومتی و اختصاصا هیچ دولتی مثل این دولت روحانی، این رئیس جمهور امنیتی کثیف، ما با همه به اینا میگفتیم کم که کم بین اینا کسافت های متفاوت، رنگ های متفاوت، اون احمد اینجا دیگه طرف، اون خاتمی یه طرف، این دولت ولی امید، دولت امید 2013 یادت نده، مفتضح ترین اتفاق ممکن برای یک نظم سیاسی اینه. دادام دادوم، ما داریم انتقام سخت میگیریم، فلان داریم میکنیم، فلان داریم میکنیم. همون شب که بم میزنن تو حیات خلوت، همون شب میزنن 180 نفر آدم رو تو خود تهران میکشن. 4 تا سازمان اینور اونور میاد میگه شما کشتید، میگه نه، میگه این موشکیه، یه اتفاق گفته، این هواپیما میدونیم، این یه موتورم بشه، اون یکی موتور کار میکنه میرسین، اون نه فلان کسک، اون کسک، نمیدونم. شما مگه متخصصی حرف میزنی؟ میگه متخصص داره میگه، میگه مشکوکه. بعد اون کراواتی سپاهی، اون سپاهی صادراتی و
یه سری از اینها که اصلاح طلبایی که توسط خود نظم مطلق هم تأخیر شدن، اخراج شدن، این هم اون ذهنی، برده های ذهنی، اینا هم میان دفاع میکنن. ببینید، من چه وقت پیش نوشته بودم سر ماجرای اون عده که کشته شدن سر تو تشییع جنازه سلیمانی، که نمیدونم گریه بکنم یا بخندم. عجیبه، الان نمیدونم خوشحال باشم برای این افتضاحی که اینا براشون به بار اومده، یا اینکه قلبم داره و فکر میکنم قلب هر ایرانی، هر انسان متعهدی نسبت به انسان. من نمیدونم چی هست، شرف داریم، تعهد داریم، مسئولیت داریم، آدم که هستیم دیگه. مرغ جلومون سر ببرن آدم ناراحت میشه، نمیخواد ببینه. به چی برگردیم؟ چه کار باید کرد؟ الان من دوست دارم یکی جلوی من وایسه و بگه آقا تو فلان میگی، تو بسار بگی میدونم انقلاب بشه بسار. چه باید کرد با این جمهوری اسلامی کثیف؟ چه باید کرد؟ این یه سوال. چه باید کرد؟ این چه باید کرد تاریخی ها؟ الان سواله. من یک نفر از اقوام آشد تو دوست منم نبودن از کسایی که اینها تو این 180 نفر کشته، اما با این سوز چه باید کرد؟ با این حجم از افتضاح چه باید کرد؟ با این جمهوری کثیف چه باید کرد؟ حرفایی که دارم میزنم شعاره؟ فکر میکنی اگه شعاره پاک کنه با اینو برو از این کانال بیرون، پاک کن، نشنو. قلبت اگر نمیسوزه قطع کن برو. عشق اگه به چشمات نمیاد و این عشق اگر همراه با خشم نیست قطع کن برو. فایل های منو گوش کن ببین، سر تظاهرات من شاید این اندازه عصبانی نشد و این عصبانیت رو الان دوست دارم. این عصبانیت رو من دوست دارم چون اینا رو برای شعرم میخوام و اون شعر رو لازم دارم به عنوان سلاح. اون شعره میگفتم شعر پشم است، این شعر نباید پشم باشه، این شعر حرف نیست،